تصور کنید در حال دویدن روی تردمیل هستید. سرعتتون هم هی مداوما دارید افزایش میدید، اما به مقصد نمیرسید. این دقیقاً همون حسیه که خیلی از ما توی زندگی روزمره‌مون تجربهش می‌کنیم. امروز میخوایم به یکی از پیچیده ترین معضلات جهان بپردازیم: عجله کردن و بی‌حوصلگی انسان امروز. یه راهکار و تکنیک خیلی جذابم داریم براتون که بتونید با این معضل واقعاً مقابله کنید. سلام. من فرنازم. من مانیم. به مینیمال شیم شو خوش اومدید. خب هفته پیش که اگه یادتون باشه ما اومدیم درباره موضوع عجله کردن و کم حوصلگی یه خورده صحبت کردیم. کامنت‌های جالبی هم گرفتیم، به خاطر همینم دلمون می‌خواد که برنامه رو با کامنت‌های شما شروع کنیم. خب اولین کامنتی که می‌خوایم براتون بخونیم کامنت خانم فاطیما هستش. نوشته که بزرگترین دلیلی که باعث رخ دادن این اتفاق شده اینستا و تیک تاک و شورت ویدیوهای یوتیوبن. بزرگترین عامل و اصلی ترین عاملش همین سه موضوع هستن که هی ویدیوهای کوتاه رو نشون میدن و دائم هر چند ثانیه دوپامین به خورد مخاطب میده و چون اون پاداش اون دوپامین در عرض چند ثانیه به مغز میرسه، مغز اینجوریه که دیگه به اون پاداش دوپامینی که هر چند ثانیه به دست میاره عادت میکنه و دیگه خوندن کتاب که دوپامین عادی میده و به دست آوردنش کمی زمان بره برای مغز جالب نیست و همون دوپامین زیادی رو میخواد که در عرض چند ثانیه به دست میاره و بهش عادت کرده. واسه همین پروسه کتاب خوندن برای آدمو کسل کننده میشه و کسی نمیتونه رو کتاب تمرکز کنه چون مغز تمایلی نداره و به اون دوپامین زیاد در عرض چند ثانیه عادت کرده و همین موضوع رو بخشای دیگه زندگی تاثیر میذاره. دیگه طرف نمیتونه تمرکز کنه و همین مسئله باعث نابودی انسان میشه. انسانی که نتونه تمرکز کنه، انسانی که در زمان حال نیست، نابود شده. آدمی که نتونه تمرکز کنه عملاً هیچ کاری نمیتونه بکنه و یکی از نمونه‌های بارزش همینه که تعداد افرادی که ADHD دارن خیلی زیاد شده. یعنی به طوری که قبلا مثلا از 10 تا آدم یکیشون ADHD داشتن ولی الان از هر 10 نفر 9 نفرشون ADHD دارن. کاملا مشخصه که آدم‌ها دارن یواش یواش به سمت و سوی نابودی و از دست دادن کامل توجهشون میشن. من چند مدتی هست به این مسئله پی بردم، خیلی راجع بهش تحقیق کردم و اینستا رو کامل حذف کردم و تیک تاک رو حذف کردم و از سمت شورت ویدیوهای یوتیوب نمیرم و تایمم رو با کتاب و ورزش و مدیتیشن پر میکنم. آخرش هم نوشته که میدونم خیلی طولانی شد ولی عامل اصلی خیلی از مشکلات همون نبود تمرکزه. ممنون بابت محتوای مفید ویدیوتون. ماهچهره نوشته من عاشق سبک مینیمال و ویدیوهاتونم، خیلی وقت دنبالتون میکنم، هر وقت زمان داشته باشم ویدیوهاتون رو میبینم و راهکاراتون بی‌نظیره. خیلی یاد گرفتم ازتون، مرسی و کلی تغییر کردم. ازتون تشکر میکنم بابت زحماتتون. من خودم زیاد آدم با حوصله نیستم اما سعی میکنم یاد بگیرم و مطالعه داشته باشم. شاید بیشترین کتابایی که میخونم زمان باشن یا رمان باشن. حالا خود بیا بگو که زمانه یا رمانه. زمان احتمالاً منظورش اینه که کتابایی که درباره زمان میخونم. اما سعی میکنم به قول شما از این عجله و حوصله نداری کم کنم. البته فرمایشات شما هم بی تاثیر نبوده. با این حال چیزی که میخوام بگم با توجه به آمار ناقص خودم از اطرافیانم اینه که هیچ کی حوصله نداره. امید و انگیزه خیلی کمه. همه یه جوری سر میکنن که بگذره. متاسفانه. فلوریال نوشته که به ازای هر آدمی یه گوشی یا بگیم هر آدمی یه تلویزیونه. این همه تلویزیون هم میخوان همون نگاه کنن. برای اینکه سرسام نگیرن باید مینیمال کنن. بعد مغز دو حالتیه از اون ور بوم میفته تا یه جایی همینجوریه. یعنی به تعادل رسوندن این داستان خودش یه داستانیه. رویا نوشته که و من که دستم میره اتوماتیک سرعت ویدیو رو بیشتر کنم و یهو به خودم میگم دیگه حداقل با این ویدیو این کارو نکن دیگه و تا آخر گوش میدم. باید بگم که هر کسی که دلش واسه خودش بسوزه و براش مهم باشه اون تغییری که میخواد رو توی خودش ایجاد میکنه، نه از روی هیجان و یا از دیدن دیگران تو دنیای مجازی. حالا اون گول زدن خودمون که آخر این ویدیو با ارزش میگید به نظر من به خاطر اینه که حتی بعد از یک کمی تلاش برای تغییر پشت صحنه به خودمون میگیم خب بابا این همه ملت دارن اونوری میرن، ما هم بریم ببینیم چی میشه دیگه. حالا خنگ شدیم هم با هم خنگ میشیم مثل همه. بعد خودمون رو راضی میکنیم که خب حالا من در اون حدم نیستم که کنترل میکنم. بعد به خودمون میایم میبینیم نه واقعا ما این که داریم کنترل میشیم. برای همین قول گفته کسی که گفته هر چه کنی به خود کنی گر همه نیک و بد کنی، حتی به اندازه 1 کلیک و صبر برای گوش دادن حرفی که فکر میکنی ارزشمند. آقای مصطفی گفتن که فکر نکنم انقدر جوابش پیچیده باشه. قبلا آدم‌ها جسمشون اسیر بود ولی ذهنشون آزاد بود. الان جسمشون آزاد، ذهنشون زندانیه. سنگ قبر متحرک پوشوندن بهمون. باش بود. فرزانه میگه یعنی نوشته و جالب این که خالقان همین تکنولوژی ها خودشون قطعا با کار عمیق و تفکر و حوصله و صبر به این دستاورد رسیدن که نتیجهش کم حوصلگی و کم طاقتی بقیه بوده.
خیلی ممنون از کامنتاتون، واقعا مرسی که تو این بحث مشارکت کردید با ما. چقدر هم آگاهید واقعا، یعنی چیزایی که میگی گفته شده از همین جایی، حالا اینایی که ما داریم میبینیم خیلی مشخصه که ما خیلیامون آگاهیم و داریم گذر میکنیم از این داستان. این خیلی مهمه. خیلیامون هم آگاه هستیم ولی هنوز توش گیر کردیم و این که میدونیم چه اتفاقی داره میفته این خودش کلی به نظر من قدمه، یعنی کلی جلوتر از اون شاید تعدادی باشیم که حتی نمیدونن چه اتفاقی داره میفته، چه بلایی داره سرشون میاد. این خیلی باحاله به نظرم. این فرهنگ سرعت، فرهنگ که جای خودش رو باز کرده بینمون و عملاً یه جورایی حکومت مغزهای ما رو به دستش گرفته. از فست فود خوردنامون و مدل زندگی کردنامون و تکنولوژی و چیزایی که کامپیوترها به زندگی ما اضافه کردن بگیرید تا خودتون بهتر میدونید. اینا مجموعاً ما رو به یه جایی رسوندن الان که ما عملاً به مرحله فرار دیگه رسیدیم. که از اون بحث عجله کردن و دویدن رسیدیم به فرار کردن از دونستن، از فکر کردن، از آگاهی. ما از مرز عجله کردن دیگه گذر کردیم. فشار دیگه، فشارهای اجتماعی هم هستن که بیشتر وقت باعث میشن ما سرعت و عجله کردنمون بیشتر میشه و در نهایت میرسه به اون فرار. بیایید عمیق‌تر به این موضوع نگاه کنیم. اولین چیزی که باید بررسی بکنیم تاریخه. یعنی رویدادهای تاریخی رو بررسی بکنیم میرسیم به یه نتیجه جالب. انقلاب صنعتی با جمله زمان تلاست. اگه بهتون بگیم که این یه مفهوم استراتژیک و در واقع یه جورایی ریشه در سرمایه‌داری و سیستم‌های صنعتی داره چی؟ این مسئله که زمان با ارزشه قبل از انقلاب صنعتی هم بوده، حتی خیلی خیلی قبل‌تر. اما انقلاب صنعتی نقش مهمی در تثبیت و گسترش این مفهوم داشته. با جمله زمان تلاست. به لحاظ منظم سازی شیفت‌های کاری و تایم‌های تولید و ساعت‌های کاری، ورودها و خروج‌ها، با این شعار یه جورایی طبقه متوسط و البته زیر متوسط رو انگیزه میدادن بهشون، انگیزه ادامه میدادن بهشون تا به اهداف بزرگ خودشون برسن. اینم باز برمیگرده به همرنگ کردن جامعه با هم، اونم به جنبه منفیش در واقع. شما با مفهوم زمان تلاش هر لحظه باید مولد باشی، هر لحظه باید بدوی و این روند قطعا ما رو به چیزی که الان توش داریم زندگی میکنیم میرسونه. اینکه خود مسئله زمان چقدر واقعی و ما چقدر میتونیم تحت کنترلش داشته باشیم حالا بماند. خب زمان به نظر ما یه چیزی، یه قالبه که یه قالب قدرتمنده که ساخته شده و یه جورایی ما رو تو اسارت خودش قرار داده. ما توانایی دستکاری زمان داریم با ذهنمون. این یه چیز عجیب یا غیر منطقی شاید به نظر برسه، دربارش حتما بعداً قرار صحبت کنیم. طلایی و با ارزش جلوه دادن زمان شاید اگه بخوایم خیلی صد نزنیمش تا حدودی، تا یه درصدی آره اوکیه، ولی از یه درصدی از یه جایی به بعد نه. عملاً به نفع سیستمایی که اینا رو چیدن تا ما به یه نظمی بیفتیم و اون نظمه عملاً بر علیه خودمونه. میدونید مثلا شما یه تایم مشخصی رو مثلا باید از صبح از خواب پاشید، یه تایم مشخصی باید صبحونه بخورید، یه تایم مشخصی باید برید سر کار ورود بزنید، از اون ور خروج بزنید، یه تایم مشخصی رو میتونید مرخصی بگیرید. اینا ساده است، اینا فقط در حد یه مدیوم، فقط همین زندگی معمولی خودمونه که صبح میریم سر کار، شب برمیگردیم خونه توی عادی ترین حالتش. شما عملاً توی یه نظمی قرار میگیرید که این نظمه چی به شما میده؟ احتمالاً ماهانه 10 تومن، 20 تومن، 30 تومن حقوق کارمندی به شما میده. ولی اون پول گنده رو کی داره در میاره؟ با نظمی که شما ایجاد کردید. شما دارید رعایتش میکنید، در واقع ایجاد نه، شما دارید رعایتش میکنید. اینا خیلی مباحث جالبی ان، راجع بهشون صحبت قرار رو بکنیم حتما. ولی خب همینقدر تو ذهنتون داشته باشید که خیلی هم به نفع ما نیست این موضوع زمان. دومین موردی که باید بررسیش بکنیم تغییرات نوروبیولوژیکه. تحقیقات نشون میده که استفاده مداوم از وسایلی که مربوط به تکنولوژی و این داستانا هستن ساختار مغز ما رو تغییر دادن. مدارای عصبی ما حالا طوری برنامه‌ریزی شدن که مداوما دنبال محرک‌های جدیدن. همین شبکه‌های اجتماعی و سیستم‌های پاداشدهی شبکه‌های اجتماعی سیستم مغزی ما رو دچار اختلال کردن. نوتیفیکیشن‌ها و لایک‌ها و محتواهای سریع و شورت ویدیو همونطور که دوستمونم گفت کم کم ما رو یک جانشین و قرقرو بی‌مسئولیت و تنبل میکنن. سومین موردی که ما فکر می‌کنیم باید بررسی بشه اضطرابه. ژان پل سارتر رو میشناسید احتمالاً. یه جمله‌ای داره میگه که آدما از مسئولیت و آزادی، این خیلی مهمه، میترسن، از مسئولیت پذیری میترسن. این عجله دائمی میتونه راهی باشه برای فرار از این ترس‌ها و مسئولیت‌ها و
استرس ها. ما حتی از آزادی هم میترسیم، از اینکه از شرایطی که توش هستیم خلاص بشیم. حتی از دیدن اون تصویر بعضی وقتا میترسیم، فرار میکنیم. یادتون میارید زمانایی که مثلا یهو نت قطع میشه، ای وای الان چیکار کنم؟ اگه نت نباشه چیکار کنم؟ اگه اینستاگرامو پاک کنم چیکار کنم؟ چه اتفاقی میخواد بیفته؟ چیکار میخوام بکنم؟ این ترسای کوچیک، اینا ترسای کوچیکی هن، اینا مثالن و قدرت اون سیستمایی که اینا رو طراحی کردن رو داره نشون میده. ما اسیر سیستم ها و قوانین شدیم که به ما بیشتر خواستن و سریع خواستن و حس کمبود مداوم القا میکنن. همیشه در حال مسابقه ایم و این مسابقه متاسفانه ناخودآگاه شده دست خودمون نیست دیگه. اصلا خودمون متوجه نیستیم که داریم عجله میکنیم به خودی. میدونید ما خیلی هوشمندانه وارد این سیستم شدیم. بیایید مورد بعدی رو بررسی کنیم تا بگیم چرا. مورد بعدی، مورد چهارم، از دست دادن ارتباطمون با طبیعت. ریتم زندگی شهری با ریتم طبیعی بدن ما هماهنگ نیست. ما از شرخه های طبیعی روز و شب و فصل ها و حتی ضربان قلب خودمون دور شدیم. حتی از ریتم درست ضربان قلب خودمون هم فاصله داریم. الان دیگه خیلی همون شبا دیر وقت میخوابیم. کمتر نقطه‌ای توی شهرهای، مخصوصا شهرهای بزرگ هست که تاریکی مطلق تو جریان داشته باشه، مخصوصا شبا. با وجود اینکه چراغایی که تعبیه میشن تو سطح شهر، چراغای شهرداری، خب برای امنیت ما تعبیه شدن دیگه، طراحی شدن، ولی همین عملاً ما رو از چرخه طبیعی خودمون خارج کرده. درباره این موضوع هم که خیلی خیلی موضوع مهمیه، باید بهش زیاد پرداخته بشه. ما توی فصل دوم پادکست مینیمال شیم، اپیزود اولش اختصاصا راجع به این موضوع صحبت کردیم. حتما ببینید، جالب است. پنجمین موردی که باید بررسی بکنیم فرهنگ مصرف‌گرایی. ما داریم توی دنیایی زندگی می‌کنیم که مدام داره به ما میگه بیشتر بخوا. این حس کم داشتن همیشگی ما رو توی چرخه میندازه، یه چرخه‌ای که مثل مسابقه است. از لباس و وسایل خونه و ماشین بگیر تا تکنولوژی‌هایی که هر روز داره آپدیت میشه و اپلیکیشن‌ها و خواسته‌های شخصی. ما توی دنیای امروزی متوقف نمیشیم. به هر حال هستیم توی این وضعیت و راهکار چه کنیم؟ این تکنیکی که میخوایم امروز بهتون بگیم در واقع یه تکنیک ترکیبیه، خیلی هم باحال و جالب و جذاب. تکنیک حضور چند بعدی. همین الان هم میتونید انجامش بدید. 3 مرحله داره. اولیش توقفه. در هر شرایطی هر کاری که دارید انجام میدید تو متوقف کنید، چشماتون رو ببندید و 3 نفس عمیق بکشید. مرحله دوم مشاهده است. بدون اینکه کار ویژه‌ای بکنید، از نوک انگشتای پاتون تا فرق سرتون همینجوری از کوچولو از پایین به بالا بهش توجه بکنید. در واقع اسکن بهش میگن. اسکن کنید خودتون رو ذره ذره از پایین به بالا. بعد همین کارو با افکارتون هم بکنید. هیچ قضاوتی هم نباشه. فقط سعی کنید افکارتون رو ببینید. حالا این افکار میتونن همه جا باشن، جلوی سرتون، پشت سرتون، بالا، همینجور ممکنه بیان و برن. مثالی که معمولا میزنن مثل ابر چطوری همجور میرن و میان. اصلا قضاوت نکنید و فقط نگاهشون کنید، ناظر باشید و بعد احساستون رو نسبت به وضعیتی که دارید شناسایی بکنید. ببینید، فقط توجه و اسکن کنید. هر احساسی که توی بدنتون، وجودتون داره جریان پیدا میکنه رو همینجور فقط بهش نگاه کنید، نظاره کنید، مشاهده گری در واقع بکنید. ممکنه یه لحظه ناراحت بشید، ممکنه یه لحظه خشم داشته باشید، هر چیزی میتونه باشه. اون لحظه که حس کردید همچین حسی رو، سریع ازش جدا بشید. سعی کنید اون رو تبدیل به تصویر از خودتون حتی بکنید و فقط مشاهده کنید، فقط ببینید. و البته یه چیز مهمی که هست اینه که احساسات هم خوب بشناسید. بدونید که چه چیزایی احساسات هستن، چون معمولا میتونیم قاطی بکنیم. مثلا خشم احساسه، نفرت احساسه، ولی اینکه مثلا من الان خیلی پرم احساس نیست. یعنی مثلا احساس پر، اسم اصطلاحا میگیم احساس پری میکنم از لحاظ منظور حجم غذایی و اینا، ولی این احساس نیست. اینا رو شناسایی درست انجام بدید راجبش. خب مرحله بعدی ارتباطه. یه جمله مثبت، یه جمله خوب به خودتون بگید. مثلا من توی این لحظه کامل و امن هستم. یه همچین جمله‌ای بستگی داره دیگه به خودتون. بعدش کاری که میکنید به صداهای اطرافتون دور و بر هر صدایی که هست توجه کنید. هر صدایی، صدا از دور، صدای موتور میاد، صدای کولر میاد، صدای جرجره چه چیزی میاد، هر چیزی، صدای نفساتون، هر صدایی رو بهش توجه کنید، همه چیز رو بشنوید. بعد کاری که میکنید به یادتون بیارید که چرا دارید این کارو میکنید. اون کاری که قطع کردید، متوقفش کردید، اون کار منظورمه، چرا دارید اون کار رو انجام میدید و ارتباطش با اهداف بزرگ زندگیتون چیه.
حالا بعد از انجام همه اینا، حالا که آروم و متمرکز شدید، یه قدم کوچیک و آگاهانه برمی‌دارید. میتونه ادامه کاری که داشتید انجام میدادید باشه یا حتی تصمیم به استراحت کردن. شما با این تکنیک همزمان دارید روی جسم، ذهن و احساساتتون کار میکنید. به سیستم عصبی خودتون اجازه میدید که از حالت هجومی و جنگی و فرار خارج بشه. بعد دلیل واقعی عجله‌ای که دارید رو هم کشف میکنید و در نهایت هدف بزرگ زندگیتون رو به خودتون یادآوری میکنید و همونجا همه اینا رو با هم مرتبط میکنید. از طرفی باعث کاهش به شدت باعث کاهش استرس هم میشه این تکنیک. قدرت تمرکز و تصمیم گیریمون رو به شدت افزایش میده. همین الان این ویدیو رو استاپ بزنید، پاوزش بکنید، فکر کنید از الان خسته شدید، خیلی طولانی شده ویدیو. یه دقیقه نگه دارید و همین تکنیک رو انجام بدید. خب اگه انجامش دادید چطور بود؟ احتمالاً احساس میکنید یه پاکسازی صورت گرفته یا آرامش بیشتری احتمالاً دارید. بنویسید برامون که چه تجربه‌ای داشتید. هر روز به مدت مثلا 2-3 دقیقه این تکنیک رو انجام بدید. حالا هر چقدر که خودتون اون پروسه طول میکشه براتون انجام بدید و ببینید که واقعا چه تاثیرات شگرفی میذاره تو زندگیتون. متوجه میشید که دیگه توی مدت زمان کوتاهی شاید این نتیجه رو بگیرید که دیگه عجله بیخود نمی‌کنید، بیشتر موفق میشید، چون موفقیتاتون رو میبینید از کوچکترین ها تا بزرگترین هاشون. عجله نمی‌کنید، خود سرزنشگری نمی‌کنید و به درک بالاتری از خودتون هم خواهید رسید با این تکنیک. همیشه سریع بودن به معنای بهتر زندگی کردن و قدرت نیست. یه وقتایی سریع بودن از ضعف هم میاد. یه وقتایی ریلکس‌تر و آهسته پیش رفتن میتونه ما رو سریع‌تر به مقصد برسونه. توی برنامه‌های بعدی حتما تکنیک‌های دیگه‌ای هم خواهیم گفت بهتون. داریم بررسی می‌کنیم این موضوع رو تا هر چقدر که میشه و میتونیم به حداقل برسونیم این وضعیتی که توش گیر افتادیم. همونطور که احتمالاً میدونید موضوع زمان توی مخصوصا زندگی مینیمالیستی که ما اینجا داریم بهش میپردازیم خیلی میتونه پروسه رو پیچیده‌تر یا حتی ساده‌تر بکنه. پس خیلی خوبه که ما یه ذره بازترش بکنیم، بفهمیم که چی هست این زمان واقعا و ما چطوری میتونیم ازش بهره درست ببریم. اگه براتون مفید بوده این ویدیو حتما بهمون بگید، به دوستاتون بفرستید، کامنت برامون بذارید، نتایجی که گرفتید، تجربه‌ای که داشتید رو حتما با همون در میون بذارید. هم به درد ما میخوره، هم به درد بقیه که کامنت ها رو میخونن. راهکار دیگه هم اگه بلد بودید حتما با همون به اشتراک بذارید تا بقیه هم بتونن استفاده کنن. و یادتون نره زندگی میتونه بهتر از این باشه، حتی اگه انتظار بهترینا رو نداشته باشی. مراقب خودتون باشید.